بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و بخیر خدمت شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه امت وسط، امت میانه‌ای که امت اسلام با اون وصل شدن. گفتیم که بنیاد و اساس تشکیلات امت وسط و میانه‌ای که خیر و امت و بهترین امت در بین امتهای مختلف الله متعال اون رو معرفی کرده، ایمان به الله متعال هست. ایمان به الله متعال اساس و بنیاد تشکیلات و سامانه فکری این امت رو پایه‌ریزی میکنه. این سامانه و این بنیاد و اساس جنبه های عدیدی رو داره که با ریشه عمیق خودش در فکر و در دل انسان مؤمن نقش آفرین هست. اولین نکته ای که در بحث ایمان بالله مطرح هست بحث وجود پروردگار متعال هست. ما در ارتباط با وجود رب ذوالجلال در برنامه پیشین سخن گفتیم و گفتیم که جزء بدیهیات جهان آفرینش هست و این موضوع در فطرت جمیع خلائق نهادینه شده است و نظام این جهان و مسیری که این جهان داره طی میکنه به طور طبیعی بیانگر وجود خالق و مدبری هست که هم وجود منظم و تعیین شده ای رو براش عطا نموده و هم جهت و مسیر معین و تعیین شده ای رو براش در نظر گرفته. بعد از بحث وجود پروردگار متعال، موضوع صفات این پروردگار کانون اهمیت امت میانه است. صفاتی که کمال وجود رو در بر داره. مطلق این که ما وجود یک موجود رو پی ببریم نمیتونه اون اهداف و اون تأثیرات لازم رو در فرد باورمند و مؤمن داشته باشه تا زمانی که این صفات داده شده به موجود در ذهن و فکر فرد مؤمن و باورمند بتونه تأثیر گذار باشه. گفتیم همه دنیا، همه جهان معتقد به وجود خالق هستی هستند مگر به ندرت یک طیف معینی هستند که اونها هم از باب عناد و جدل در واقع برای فرار از مسئولیت به این بهانه و انکار رو میارن. ولی واقعیت اینه که همه فرقه ها، همه ادیان به وجود خالق زمین و آسمان اعتقاد دارند. تفاوتی که بین جریانات مختلف، افکار و اندیشه های مختلف، ادیان و مذاهب مختلف ایجاد میشه در بحث وصف
و صفات پروردگاری هست که خالق هستی هست. برخی ها پرتو این خالق رو در خورشید می دیدند که بهشون می گفتند آفتاب پرست. برخی ها پرتو و نماد رب ذوالجلال رو در برخی از سیاره ها و ستارگان می دیدند که بهشون می گفتند ستاره پرست. برخی ها می گفتند که ازدواجی نعوذ بالله بین خالق و بین فرشتگان صورت گرفته و این فرشتگان در واقع دختران خدا هستند، نعوذ بالله. برخی ها همین نسبت رو به نسبت فرزند الله بودن رو به مسیح علیه السلام دادن. برخی ها بقیه افراد نیکی که در تاریخ به عنوان افراد نیکو معروف بودند رو ازشون بت ساختند و اونها رو به عنوان نماینده و جانشین خدا تعریف کردند و واسطه خودشون و بین خدا معرفی کردند. و به همین صورت در عصر معاصر هم تقریبا میتونیم بگیم که همه ادیان و مذاهب و اندیشه های مختلف وصفی رو و گونه ای از اوصاف رو به پروردگار متعال نسبت میدن و بر اساس این صفاتی که به الله متعال نسبت میدن قالب عبادی و فعالیت های زندگی اونها پایریزی میشه. امت وسط و امت خاتم اولین برسی که در ارتباط با ایمان به الله بعد از وجود او، اثبات وجود او مد نظر قرار میده وصف الهی هست. وصف پروردگار متعال با صفاتی که شایسته مقام او هست، با صفاتی که شایسته ذات او هست. این صفات به طور عموم جنبه های عدیدی رو از کمال و جلال پروردگار متعال تعبیر کن هست. قرآن کریم با اسماء الله از این صفات یاد میکنه. لله الاسماء الحسنى، صفات نیک یا اسماء، اسم در واقع همون صفتی هست که برجسته میشه روی افراد یا اشیاء یا موجودات با اون صفات تشخیص داده میشن یا جدا میشن از هم دیگه. الله متعال در کتاب خودش به طور مکرر صفات خودش رو بیان میکنه، وضاحت میده، تذکر میده، تا اینکه اساس و پایه ایمان ما به الله به طور صحیح شکل بگیره، به طور کامل قالب ریزی بشه و هیچ نوع نقص و کاستی درش وجود نداشته باشه. در روایتی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در احادیث در کتب حدیثی مختلف آوردن، از جمله امام مسلم و ترمذی آوردن، میگن ان لله 99 اسما 100 الا واحد من احصاها دخل الجنه. الله متعال 99 تا اسم داره که اون کسی که اینها رو برشمرد داخل جنت میره.
برشمردن در واقع یکی شمارش عددی هست، یکی شمارش عددی هست. عدد به معنای 1 2 3 4، عدد به معنای حیثیت، مقام، در نظر گرفتن. میگه ایشون رو عددی به شمار نمیاره، یعنی هیچ حیثیت و مقامی نداره. الله متعال با این صفات مقامش و جایگاهش تعیین میشه. کسی که این صفات رو و این اسماء حسنای رب ذوالجلال رو مد نظر قرار بده، به جنت وارد میشه، یعنی فوز و موفقیت، سعادت و خوشبختی نصیبش میشه. در ارتباط با عدد این نامهای الهی و صفات پروردگار متعال و حصر اونها در این 99 تا در واقع بحث مفصلی هست. برخی از ائمه این عدد رو به عنوان در قالب کثرت ذکر کردن، برخی هم معناش این گرفتن که 99 تا اساس و پایه فکری هست که در واقع موجب ورود به جنت میشه، نه اینکه حصر اسماء و صفات الهی هست، بلکه اون چیزی هست که مرتبط صفات و نامهای نیک پروردگار متعال هست که مرتبط با فکر و اندیشه ما میتونه نقش داشته باشه و در راستای مسیر سعادت و خوشبختی برامون به ما یاری و کمک بکنه. و دلایل زیادی هم وجود داره بر این که در واقع نامها و اسمهای پروردگار متعال طبق اون چیزی که در نصوص قرآن و سنت اومده بیش از 99 تا هست. در اون روایتی که ولید ابن مسلم در ترمذی آورده و 99 تا اسم رو جمع کرده، در واقع میگن این تجمیع این نام ها مال خود ولید ابن مسلم هست و در حدیث، در واقع حدیث ابو هریره رضی الله عنه، این عدد وجود داره، ولی تعدادشون خود اسمها در ضمن حدیث نیست، بلکه این جمع کردن این اسمها به وسیله ولید ابن مسلم صورت گرفته و خیلی از علمای دیگر هم در طول تاریخ سعی کردن که این نامها رو با عدد 99 به نحوی جمع کنند، ولی در کل یک نوع اجتهاد فردی هست و نمیشه به طور 99 در عدد 99 توقف کرد و به همین صورت غیر از این عدد دیگری رو یا خارج از این عدد صفت دیگری رو به الله متعال نسبت داد. اونچه که در قرآن و سنت هست فراتر از این عدد هست و دلائل و به همین صورت نصوصی که در قرآن و سنت وجود داره برامون عددی بیش از این رو در بر داره. بیشترین نام و اسمی که در قرآن کریم اومده اسم الله هست. کتابی که 2816 بار اسم رب ذوالجلال الله رو تکرار کرده، معرفی الله رو با ذکر نام مبارکش یاد آور شده. این نامی هست مخصوص به او و هیچ قابل ترجمه نیست، در برگیرنده تمام صفات او هست و تعبیر کننده کمال ذات و صفات رب ذوالجلال هست. این لفظ رو ما به زبان میاریم و با ایمان به این نام جامع پروردگار متعال و صفات دیگری که به این نام نسبت داده میشه مبنای فکری و اعتقادی خودمون رو
بر اساس توحید و ایمان بالله پایه‌ریزی میکنیم. امت میانه، امت وسط، مسلمان ها و در بین مسلمان ها اهل سنت و جماعت در ارتباط با نامهای پروردگار متعال اصول و ضوابطی رو رعایت کردند که هم از اهل شرکی که الله متعال رو به صفاتی که شایسته اون نیست وصف کردند جدا شدند و هم از اهل بدعت که باز هم صفات الهی رو آن گونه که مطابق با نصوص قرآن و سنت اومده تفسیر کردن، از اونا هم جدا شدند. امت وسط در واقع در میان انحرافاتی قرار گرفتن که نه درش افراط هست نه تفریط هست، نه نفی صفات هست نه تشبیه صفات به صفات مخلوق هست. ایمانی هست که بر اساس اون ایمان اون چیزی که الله متعال به خودش نسبت داده رو اهل سنت به الله متعال نسبت میدن، بدون اینکه این کلمات یا این اسمها رو از معنا و مفهومش معطل کنند یا اینکه تأویل کنند یا اینکه تشبیه به مخلوق بکنند یا اینکه تمثیل و مثالی رو براش در نظر داشته باشند یا اینکه انکار بکنند. از همه این مناهج انحرافی و خطوط انحراف امت وسط در جای قرار میگیرند که صفات پروردگار خودشون رو با کمالش بدون هیچ گونه تأویل نادرست و تمثیل و تشبیه بر اساس نصوص قرآن و سنت میپذیرند و تسلیم باوری میشن که در نصوص وحی شده الهی وجود داره. تا برنامه دیگه الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.